خمیرمون هم نیاز به ورز دادن یا استراحت نداره. این خمیر رو هم میتونید داخل فر درست بکنین، هم روی گاز. امروز میخوایم با همدیگه یه خمیر پیتزای خیلی فوری ولی خوشمزه درست بکنیم. این خمیر پیتزا نیاز به هیچ قلق خاصی نداره، نیاز به ورز دادن نداره، نیاز به تایم برای استراحت هم نداره و در لحظه آماده است. این خمیر رو هم میتونید داخل فر درست بکنین، هم روی گاز، که امروز توی این برنامه هر دو مدلش رو با هم دیگه انجام میدیم. بریم که با هم درست کردنش رو شروع بکنیم. لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. خب برای شروع نیاز داریم به یه لیوان ماست ترجیحاً سفت و غلیظ و چرب. از ماستای شل و آبکی اصلا استفاده نکنید. به ماستمون 3 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه میکنم. یه مقدار همش میزنم که داخل ماست باز بشه. ببینید همین که من یه مقدار همش زدم روی ماست کاملا کفدار شد. خب الان نصف قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. اینجا من 2 لیوان آرد دارم که یه بار الکش کردم. کلا برای درست کردن هر نوع خمیری بهتره که آردتون رو حداقل یه بار الک بکنید که راحت‌تر داخل خمیر باز بشه. خب از هر آردی که دوست دارین میتونین استفاده کنید. آرد نول، آرد فانتزی یا آرد معمولی گندم. آرد فانتزی از همش بهتره ولی الان آردی که من استفاده میکنم آرد نول هست. نصفی از این آرد رو با خیال راحت به ماستم اضافه میکنم و با قاشق همش میزنم. خب ببینید همونطور که مشخصه خمیر هنوز چسبناکه و من بازم بهش آرد اضافه میکنم. ببینید من آردو خورد خورد به این خمیر اضافه میکنم که خمیرم بیش از اندازه سفت نشه. خب ببینید خمیر ما تشکیل شد. وقتی که خمیر خودشو گرفت یعنی کاملا وسط ظرف جمع شد، حالا نوبت اضافه کردن روغن هست. یه قاشق غذاخوری هم بهش روغن مایع اضافه میکنم. خب دیگه خمیر به این راحتی هم نمیخوره و دیگه بقیه مراحل رو من با دست انجام میدم. یکم دستم رو با روغن چرب میکنم و این خمیر رو با دست ترکیب میکنم. خب ببینید هنوز خمیر من چسبناکه و من باید بهش آرد اضافه کنم. از این مرحله به بعد دیگه باید آروم آروم آردتون رو اضافه کنید چون هر لحظه امکان داره که خمیرتون سفت بشه. الان حدود 1 قاشق غذاخوری من اضافه میکنم و با دست ترکیبش میکنم. هنوز خمیر من بازم چسبنده است و من دیگه بقیه آردم بهش اضافه میکنم. اگر بازم چسبنده بود 1 قاشق دیگه آرد اضافی به خوردش میدم. دقیقاً برای من همون 2 لیوان آرد کافی بود که در نهایت این همچین خمیری به دست بیاد. یه خمیر کاملا لطیف و نرم که به دست تمیز به هیچ عنوان نمیچسبه. امکان داره که دستتون خمیری باشه و باعث بشه که به این خمیرم دستتون بچسبه، ولی ملاک ما دست تمیز و خشک هست و این خمیر نباید به دست تمیز و خشک به هیچ عنوان بچسبه. خمیر ما آماده است. خمیرمون هم نیاز به ورز دادن یا استراحت نداره. همین الان میذاریمش برای پخت. اگر که دوست دارید پیتزاتون سریعتر آماده بشه، اول خمیر بپزه، بعد از رو حرارت برش دارین، مواد پیتزا و پنیر پیتزا رو اضافه کنین و مجدد بذارینش روی حرارت. اگرم که تایم براتون مهم نیست و دوست ندارین اواسط کار دوباره روی پیتزاتون کار بکنین، همه رو میخوان همین الان انجام بدین، خب خمیر رو پهن بکنین، مواد پیتزا و پنیر پیتزا رو هم روش بریزین و همه رو بذارین رو حرارت یا داخل فر و دیگه وسطای کار نیاز نداره که کار اضافه تری انجام بدید. ولی در این صورت خب زمان پختتون یه مقداری طولانی تر میشه. اگه تا اینجا یه ویدیو رو هم دوست داشتین حتما لایکش بکنید و توی قسمت کامنت ها برام یه قلب قرمزی یا یه نظری بازخورد چیز برام بنویسین که برام خیلی دلگرم کننده است برای تولید محتواهای بهتر و با کیفیت تر. کف قالبم یکم روغن میریزم و با قلمو کاملا پخشش میکنم. خب خمیرمون رو داخل قالب میندازم. هم میتونید شما این خمیر رو با وردنه پهنش بکنین، هم با کنار یه لیوان گرد، هم مثل من با دست.
خمیرتون رو به صورت کاملا یه دست باز بکنید و از کناره ها بچسبونید به دیواره قالب که دوباره برنگرده به وسط، جمع نشه خمیرتون، و دوباره با دست روش بزنید یا با وردن روش بکشید که تمام قسمت های خمیر به یه ضخامت در بیاد. قطر قالب منم 26 سانته. به هر ضخامتی که این خمیر رو باز کردین بدونید که بعد از پخت حجمش 2 برابر میشه، ضخامتش 2 برابر میشه. خب من میخوام این خمیری که قراره توی فر درست بکنم اول نونش رو بپزم، بعد مواد پیتزا روش بریزم. پس بنابراین روش رو با یه چنگال سوراخ میکنم که به صورت یه نواختم نونم پف بکنه. اگر که میخواین مواد رو همین الان روی خمیر بریزین نیاز به این کار نیست. خب این از خمیر نون پیتزام که کامل پهن و سوراخ شد. میذارمش داخل فری که گرم کردم با دمای 180 درجه طبقه وسط و یه چیز حدود 15 تا 20 دقیقه طول میکشه که خمیر پیتزای من آماده بشه و بپزه. این یکی خمیر رو من میخوام رو گاز آمادش بکنم. پس کف مایتابه‌مو با یه مقدار روغن چرب میکنم، کاملا با قلمو پخشش میکنم و خمیرم رو دوباره میذارم مرکز مایتابه و با دست کاملا پهنش میکنم به صورت کاملا یک دست. سایز مایتابه منم متوسط، تقریبا به قطر 22 سانت هست. این از خمیر پیتزامون. حالا من توی این مدل میخوام مواد پیتزا رو روش بریزم و همزمان هم خمیر و هم مواد پیتزا با همدیگه بره رو حرارت. خب پس بنابراین خمیر نیاز به سوراخ کردن با چنگال نداره. حالا در مایتابه‌ام میذارم و میذارمش رو حرارت خیلی ملایم که آروم آروم خمیر بپزه و همینطور پنیر پیتزا کاملا آب بشه. اگر که در مایتابه‌تون این سوپاپو نداره حتما دم کنی بذاریم که آبی که جمع میشه دوباره برنگرده روی پیتزاتون. خب نون پیتزامون هم آماده شد. حالا مثل نوع روی گاز روش سس میزنم. مجددا سینی رو میذارمش داخل فری که روشنه. بین 15 تا 20 دقیقه دیگه پیتزام کاملا آماده است. نیم ساعتی هست که این پیتزا داره با حرارت خیلی ملایم میپزه و ببینید پنیر پیتزا کاملا ذوب شده. حالا نون پیتزا رو چک میکنم. اگر زیرش کاملا طلایی رنگ شده بود و خودشو گرفته بود از رو حرارت برش میدارم. الان اگه یه مقدار رو حرارت بمونه، یه 5 دقیقه دیگه بمونه، نون پیتزام عالی میشه. این از پیتزا، اینم از زیر نون پیتزا و بفرمایید. خمیر این نون پیتزا که هم فوری بود و در عین حال خوشمزه، اما بهتون پیشنهاد میدم که اگر وقت و فرصت کافی رو دارین حتما خمیر پیتزا رو به این روش هم درست بکنید که با خمیر مایه درست میشه و فوق العاده خوشبافت و خوشمزه میشه. و میتونید با ضربه زدن روی تصویر سمت راستم مستقیما کانالمون رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی آینده، خدا نگهدار.